با درود به شما دوستان گرامی، مهمانان عزیز، متخصصان ارجمند و همه کسانی که امروز در نخستین وبینار انجمن ملی سلامت رازی حضور دارند. هدفمون همینه که همه ما در کنار هم برای این بیماری که در شرایط بسیار مزمن و کرونیک به سر میبره گامی برداریم جهت درمان این بیمار وخیم در شرایط بد که اون ایران ماست. ایران ما بیمار است دوستان. برای این بیمار بایستی هر کسی به هر نحوی تلاش کنه. ما ضمن تشکر مجدد در خدمت پروفسور دکتر مهدی میرسعیدی هستیم. سپاسگزارم نوید جان. درود به هموطنان عزیز و عرض ادب دارم به دوستان و متخصصین محترم تو این پنل. اجازه بدید قبل از هر چیز اعلام همدردی بکنم با خانواده جاویدنام مهران بهرامیان و بعد وارد صحبت علمی امروز بشم. موضوعی که قراره در عرض 15 دقیقه آینده در مورد صحبت کنم در مورد آنچه هست که انجمن ملی سلامت رازی تا کنون برنامه‌ریزی کرده و همفکری کرده و ما به عنوان استراتژیک پلنینگ برای سیستم بهداشت ایران بعد از ترانزیشن یا دوره انتقال حکومت به وجود خواهد اومد برنامه‌ریزی می‌کنیم. موضوعاتی که امروز خدمت شما عرض خواهم کرد، اول در مورد علت و تعریف برنامه بنیادی یا استراتژیک برای ایران حرف میزنم و بعد از این در مورد وضعیت فعلی سیستم بهداشتی، اون مشکلات سیستم که در حال حاضر ما باش روبرو هستیم، در مورد تجربه‌های بین‌المللی و آنچه که ما در گروه ملی سلامت رازی به عنوان فریم ورک و اون در واقع پروپوزالمون تهیه کردیم خدمتتون عرض می‌کنم و بعد در مورد اینکه چطور در عرض 5 سال بعد از دوره گذار برنامه اجرایی این پروپوزال خواهد بود و در نهایت جمع‌بندی صحبت‌ها. دوستان، من به صورت انگلیسی هم اسلایدها رو گذاشتم. کسانی که انگلیسی زبان اولشون هست و راحت‌ترن میتونن از متن اسلایدها استفاده کنن. چیزی که در مورد اهمیت وجود داره، سخنران قبلی بسیار زیبا آقای کیان فرمودن که بهداشت پایه اصلی امنیت و همچنین پایه اصلی رفاه اجتماعی هست. در مورد دوران گذار با حمایت شاهزاده دفترچه راهنمایی تهیه شده و قسمت بهداشتی بسیار زیبا تعاریف لازم برای دوره گذار گذاشته شده. انجمن ما همکاری میکنه با نفتی برای اینکه نسخه بعدی چطور در بیاد و تغییرات لازم داده بشه و این در واقع راهنمای اصلی خواهد بود که برای سیستم بهداشتی دوران گذار خواهیم داشت. برای بعد از اون چیزی که ما میبینیم اینه که باید یک سیستمی باشه با تغییرات اساسی طوری که قابل اجرا کردن در کل کشور باشه و در کنار حمایت دولتی حمایت از بخش خصوصی هم در اون دیده بشه. ما اگر از نظر زمان دوره انتقال و دوره حکومت آینده بحث بکنیم، 3 مرحله داریم. مرحله رژیم چنج و تغییر رژیم فعلی که از نگاه من از زمان جنبش و انقلاب مهسا شروع شده و بسیار امیدوارم که به زودی به سرانجام برسه. برای این مرحله بسیاری از پزشکان، گروه‌های فعال بهداشتی داخل ایران شکل گرفتن و در جریان مهسا کمک‌های بسیاری کردند. گروه‌های خارج از کشور هم همینطور. یکی از اونها همونجوری که عرض کردم گروه مهسا بود که میتونست حمایت‌های مختلفی رو برای داخل ایران انجام بده. برای مرحله پیش روی ما هم من فکر میکنم الان زیرساخت‌های لازم برای حمایت‌های بهداشتی رو داریم. در مورد دوران گذار همونجوری که عرض کردم برنامه‌ریزی‌های اولیه به خوبی انجام شده و داره هدایت میشه و
طراحی میشه. کار اصلی ما در واقع اینجا برای یک حکومت توسعه است. زمانی که حکومت و محتوای اون بعد از رأیگیری مردم به وجود اومد، حکومت توسعه نیاز به برنامه بهداشتی داره و اون برنامه بسیار مفصل و بزرگیه که در اینجا خدمتشون یه در مورد صحبت میکنم. وضعیت از نظر سرمایه گذاری در این لحظه بسیار نگران کننده است. همونجوری که میدونید از نظر میزان درآمد ملی ناخالص ایران یک چیزی حدود بر اساس آمارها 5.3 صرف بهداشت در ایران میشه که البته از اون میزان مقدار بسیار زیادیش از جیب مردم میره، یعنی حمایت دولتی یه چیزی حدود 3.2% به قول معروف روی دفترچه و کتاب هست. چقدر از این مقدار برای مردم میرسه به نظر من بسیار بسیار قسمت ناچیز اون. اگر اعداد و یه مقداری بیایم مشخص بکنیم بر اساس دیتاهای بانک جهانی، در سال 2024 که سال قبل باشه ایران یک چیزی حدود بالای 400 میلیارد دلار درآمد داشته و اگر 3% از اون رو حساب بکنیم یه چیزی حدود 10 تا 12 میلیارد دلار بودجه برای بهداشت مردم باید هزینه شده باشه که به نظر من این عدد بسیار بالایی در مورد اون خدماتی رو که مردم در حال حاضر دارن میگیرن. ما 4 چالش بزرگ در سیستم بهداشتی ایران رو پیدا کردیم و معتقدیم که باید به صورت جدی در زمان حکومت بعدی روش کار بشه. خیلی مهمه که مشکل ایران رو دقیقاً متوجه بشیم، یه خورده در مورد صحبت کنیم. چیزی که داشتم عرض می‌کردم این بودش که مردم دارن هزینه بسیار زیادی رو میدن و دولت نسبت به اون موظفه که واکنش نشون بده و در واقع برنامه‌ریزی جدید انجام بده. در مورد بیمه ها صحبت کردیم که چطور جدا از همن و به جای اینکه یک بیمه کلی باشه دارن به صورت موازی با هم کار میکنن. در مورد نقش وزارتخونه بهداشت داشتیم صحبت میکردیم که خودش در واقع تصمیم میگیره، میدوزه، میخره و نظارت میکنه و من یاد یک جوک قدیمی میندازه که آدم از یک قاضی بخواد شکایت کنه به خود قاضی باید بره و شکایتشو به همون قاضی بده. و آخرین موضوع در مورد چرا سیستم ثبت الکترونیکی ایران کار نمیکنه و چرا این سیستم باید به مرحله بلوغ بعدی خودش برسه. یه مقداری جلوتر بریم میتونیم یه مقداری یاد بگیریم از کشورهای مختلف. مثلا کشور هلند یه چیزی حدود بیش از 10 سال پیش یک برنامه جدید ریخت و تمام بیمه ها رو تبدیل به یک بیمه مرکزی کرد که اونم بیمه‌ای بودش که هزینه درمانی و محور اصلی خودش قرار بده و به اصطلاح نان پرافیت باشه، یعنی سودی زیر اون نیاد. و این نوع ایده رو با اجباری کردن بیمه برای تمام افراد ساکن هلند انجام داد و تونست 81% هزینه ها و در واقع اون هزینه کلی این برنامه رو از پرداخت به وسیله افراد بگیره. این نکته 80% بسیار مهمه. سوئیس هم یک چنین برنامه اجرا کرد و با یک برنامه این تونست یک بیمه همگانی برای تمام شهروندان درست بکنه. امریکا خیلی وضع پیچیده‌ای داره، برخلاف تصوری که مردم دارن که بخش خصوصی در واقع اصل یا اون عامل درایور برای هزینه‌های بهداشتی امریکاست. اینجوری نیست. دولت هزینه‌های بسیار زیادی رو میده و در واقع یک ترکیبی از هزینه‌های دولت و بخش خصوصی درست کرده و چنین سیستمی رو جلو میبره. وقتی من در مورد کشورهای مختلف صحبت میکنم و میرسم به این که ما چی کار باید بکنیم، هدف اصلا این نیستش که ما باید یکی از اون مدل‌های مختلف دنیا مثل مدل‌های سنگاپور یا انگلستان یا هلند یا سوئیس رو برداریم و تو ایران پیاده بکنیم. مدلی به درد ایران میخوره که بومی شده ایرانی باشه.
این ساختار از نظر ما باید حداقل 6 خصوصیت کلی داشته باشه. یکی این که ما باید هزینه بیشتری و از هزینه کلی تولید ناخالص به مردم بدیم. این مقداری که به عنوان فقدان حمایت دولتی بوده باید جبران بشه و بسیاری از زیرساختها باید تعریف بشه. بیمه ها همجوری که عرض کردم باید تبدیل به یکی بشه، از این بی‌نظمی فعلی در بیاد و دولت نباید نقش در واقع بررسی کننده ارائه خدمات و سیاستگزار باشه. این مشکل بزرگ که شاید بالای 40 سال هست که داره سیستم ایران رو مسموم میکنه از بین باید بره. سیستم پیمنت ایران باید عوض بشه. به جای اینکه یک سیستم خطی باشه که هر کسی هر چند روزی که در بیمارستان هست بابت اون روزها از بیمه ها درخواست پول بکنه، باید بر اساس تشخیص باشه. اگر تشخیص محور ما بریم جلو بر اساس evidence based medicine یا در واقع بر اساس شواهد پزشکی، ما میتونیم هزینه ها رو بهینه انجام بدیم. زیرساخت های مختلف در ایران نداریم و این زیرساخت ها از شاخه های مختلف میاد، از خدمات اوت پیشن یا سرپایی، از خدمات بیمارستانی، از کمپانی ها یا شرکت های داروسازی، از سرمایه گذاری در بخش های تکنولوژی های نوین، در مورد استارتاپ ها و خیلی زیرساخت های دیگه که باید ساخته بشه و باید به اونا اهمیت بده و متاسفانه در عرض 47 سال گذشته هیچ سرمایه گذاری درستی براش انجام نشده. و قسمت آخر، چطور ما باید مردم رو وارد حمایت های سیستم بهداشتی بکنیم. NGO ها، پزشکا، نرس ها، پیراپزشک ها، اینا خودشون میتونن قسمت عمده آموزش جامعه ایران باشن. جامعه باید از نظر پزشکی اطلاعات بیشتری داشته باشه. بیماری های مختلف به صورت انجمنها باید حمایت بشن و تمام این ساختار با هم میتونه یک فریمورک جدید تعریف بکنه که چطور ما میتونیم سیستم بهداشتی نوین رو جا بندازیم. ما معتقدیم که در یک برنامه 5 ساله میشه اقدامات زیر رو انجام داد. اون اقدامات اولیه که در عرض 6 ماه اول از زمان گذار میتونه ادامه پیدا بکنه و از همین الان هم داره برنامه‌ریزیاش انجام میشه، اینه که اول باید درک کنیم چطور باید تمام وزارتخونه ها، تمام در واقع سیستم های دولتی که در آینده خواهند بود باید در مورد بهداشت و رفاه با هم کار کنند. هیچ کدوم از اینها به صورت آیزولیت و جداگانه معنی نداره. چطور باید ما برنامه بیمه های یکسان رو طراحی کنیم؟ چطور باید اون ساختارهای قانونمندی رو تعریف بکنیم؟ وزارت بهداشت اگر نخواد قانون بذاره، کی باید بذاره؟ چطور باید اون قانون نوشته بشه؟ ما معتقدیم یکی از چیزهای بسیار مهم در سیستم بهداشتی ایران اینه که باید بررسی بشه. چطور میشه یک حرکتی رو که ما داریم فکر میکنیم میتونیم اسس بکنیم؟ ما چطور میتونیم ارزیابی انجام بدیم و چطور باید جامعه رو درگیر یک برنامه کرد؟ این به نظر من از مرحله بسیار عمده استراتژیک برای برنامه آینده خواهد بود. یک برنامه 6 ماهه تا 2 ساله بعد از دوره گذار لازمه تا چیزهایی رو که فکر کردیم به صورت پایلت استدی توی جاهایی از ایران پیاده کنیم. مثلا نوع بیمه‌ای که داریم فکر میکنیم و خدماتی که داریم فکر میکنیم در چند استان طراحی کنیم و بعد اونو بتونیم بررسی کنیم، ببینیم چیزی که داریم فکر میکنیم چه ایرادهایی داره و زمانی که بتونیم تمام اون قوانین، اون مقررات و ساختار رو بررسی بکنیم، میتونیم اون موقع تصحیح انجام بدیم و وارد مرحله 2 تا 5 سال بشیم که اون رو میتونیم تو کل کشور پیاده کنیم و اپتیمایز بکنیم. مراحلی که برای این در واقع 3 مرحله گروه ما پیشنهاد میکنه 4 مرحله جداگانه است. اولیش همونطوری که گفتم، گروه ها و سازمان ها
کدوم سازمان ها و چه گروه هایی بتونن با هم همفکری و همزبان باشن برای این برنامه. دانشگاه ها، مراکز آموزشی و گروه های اجتماعی و گروه های مردمی همه باید درگیر تفکر برای این مرحله باشند. و بعد در مورد سکیور کردن فاندینگ، ما الان اطلاعات بسیار خوبی داریم که چطور میشه دوران گذار رو تأمین کرد. به نظر من برای دوران بعد از گذار کار آسان‌تره. اگر ساختار بهداشتی ایران رو مطالعه بکنید میتونیم ببینیم که 50% از جی دی پی ایران در واقع خدمات، یعنی صنعت خدماتی ایران هست. ما میتونیم اینو مثل خیلی از کشورهای دیگه گسترش بدیم و در عرض 2 سال میتونیم منابع لازم رو در نظر بگیریم. وابستگی به نفت الان حدود 18% در سال 2024 بود و میزان صادرات میتونه یه مقداری افزایش پیدا کنه و شاخه ها و بحث های فنی در اون قسمت. در مورد اینکه چه کار باید انجام بشه، باید کاملا با جزئیات بشه، باید مشخص بشه ما دنبال چه آوتکام هایی از مطالعه و این پروژه هستیم. باید کاملا مشخص بشه که مایلستون ما چی است، ما به کجا میخوایم برسیم و باید مشخص بشه کی مسئول چی است که زمانی که سیستم خوب کار نکنه بتونیم اونها رو بررسی کنیم. و آخرین قسمت که شاید مهمترین اون هست، باید چطور سیستم مانیتورینگ بذاریم. ما چیزی که در ایران ضعف داریم اینه که چطور بازرس داشته باشیم، کدوم بازرس باید چه کار بکنه و اون بازرسی که داره انجام میده چجوری باید فیدبک بده که بتونه تمام این 4 قسمت با هم کار بکنه و بتونه برنامه رو بهبود بده. برای جواب دادن به این سوال ها ما تو گروهمون یک برنامه‌ریزی راهبردی انجام دادیم و فکر میکنیم که برای جواب دادن به اون باید گروه های مختلف درست بشه و تعیین بشه. یک ساختار کارگروه‌های تخصصی تعیین بکنیم. باید خدمات درمانی، حکمرانی، دارو، فناوری، نیروی انسانی، تأمین مالی و نظام اطلاعات به همراه ساختارهای آموزش و پایش برنامه‌ریزی بشه. ما توی انجمن خودمون اینا رو برنامه‌ریزی کردیم، محورهایی که هر کدوم باید کار بکنن مشخص کردیم و ترکیب تخصصیش هم یکی یکی تعیین کردیم. مثلا برای خدمات درمانی باید یک سوات انالیزیس بشه، تحلیل وضعیت کامل ایران انجام بشه، بررسی مدل‌های موفق جهانی، طراحی مدل 3 سطحی خدمات، توسعه توزیع خدمات بر اساس شاخص‌های عدالت اجتماعی که گروه ما بسیار در مورد این حساس هست. عدالت اجتماعی در ایران یعنی تأمین خدمات به حاشیه‌های ایران و گروه‌هایی که نیاز به حمایت دارند. مثلا در بلوچستان، کردستان، لرستان، قسمت‌هایی از استان خراسان و قسمت‌های مختلف حاشیه جنوبی ایران مثل بوشهر و خوزستان نیاز به حمایت داره و باید توزیع درست خدمات انجام بشه. از اون مهمتر باید شفافیت و مشارکت برنامه‌ریزی بشه. گروه‌های تخصصی که تو این زمینه کار میکنن و میتونن جوابگو بشن اینجا براتون لیست کردم که به خاطر کمبود وقت من نمیخوام دیگه وارد اون بشم. در مورد نیروی انسانی سلامت هم همینطور باید محورهایی که اون زیرگروه کار میکنه در مورد تحلیل وضعیت فعلی دانشگاه‌ها و تربیت نیروی انسانی سلامت هست. این از پزشک گرفته تا گروه‌های پیراپزشکی، پرستاران و تمام اقشار و صنف‌هایی که به نوعی در ارتباط با خدمات سلامت هستند باید شامل بشه و ما باید درباره مدل‌های مختلف و ساختارها و تعیین حتی مدل‌های آموزشی تفکر کنیم و برنامه تخصصی خودمون رو مشخص کنیم. ما در مورد نظام مالی سلامت هم همینطور، همونجوری که صحبت کردم، تحلیل‌های مختلف و مدل مدیریت سلامت مختلف وجود داره. ما معتقدیم که گروهی از متخصصین اقتصاد سلامت، متخصصین بودجه و برنامه‌ریزی، متخصصین و مدیریت بیمه، جامعه شناس‌ها، تحلیلگرهای سیاست عمومی باید در مورد این زیرگروه فعالیت کنند تا به طور معنیداری بتونیم تأمین مالی و نظام سلامت رو تعیین کنیم.
نظام اطلاعات هم همینطور بسیار بسیار مهم و با ارزشه که دیتاها و داده های مریض ها رو ما داشته باشیم. کی باید در واقع صاحب اون باشه؟ آیا دولت هست؟ آیا باید هر مرکزی جداگانه سیستم گزارش دهی رو داشته باشه؟ اینا بحث‌های بسیار حرفه‌ای هست که باید در زیرگروه خودش به وسیله متخصصین اون زیرگروه مورد بررسی قرار بگیره و جوابگو باشه. در مورد فناوری و داروها هم همینطوره. یک ترکیبی از متخصصین باید در مورد اینکه چه دارویی باید در ایران به عنوان فارماکوپی داروی ایرانی وجود داشته باشه و چقدر باید وارد بشه، چجوری باید با اونا با تکنولوژی جدید همراه شد. تمام اینها بحث‌های تخصصی هستش که در این زیرگروه مورد بررسی قرار میگیره. حکمرانی چند تا محور داره که من خیلی سریع به خاطر وقت میخوام ازش گذر بکنم، ولی اهمیت شفافیت و اهمیت مقابله با فساد دو عامل بسیار مهم در مورد رهبری و حکمرانی نظام سلامته. اگر سیستم فاسد الان بخواد ادامه پیدا بکنه، طبیعتاً هیچ وقت ما به اهداف نظام سلامت ایران نمیرسیم. پاسخگویی باید یک قسمتی از دی ان ای نظام سلامت آینده باشه و مشارکت و همکاری بین بخشی دو قسمت بسیار مهمه که چطور بتونیم پزشکان، مردم، سازمان ها همه بتونن با نظام سلامت همزبان باشن و همکاری بکنن. صحبتی شد در مورد اقدامات پیشگیرانه. تو گروه ما معتقدیم که 40% از بودجه کل بهداشت ایران در آینده باید فقط برای پیشگیری و مراقبت‌های پیشگیری هزینه بشه. این میتونه در مورد کمپین‌های بیماری‌های مزمن به عنوان بزرگترین عامل مرگ و میر، بهداشت محیط، خطرات آلودگی و خطرات محیط زیستی ایران، واکسیناسیون، روش‌های پیشگیری از بیماری‌ها، مثلا در سرطان ریه استفاده از CT اسکن با اشعه بسیار پایین و مدل‌های مختلف برای سرطان پستان، سرطان روده و بقیه سرطان‌ها تعیین بشه و بومی سازی برای ایران بشه. ما در کل یک برنامه رو با مدت زمان‌های مختلف تعیین کردیم، به اصطلاح تایملاین این گروه‌ها، که مرحله پنجم اون تدوین سند نهایی خواهد بود که این سند به دولت توسعه تقدیم میشه و مشخص بشه که چطور ما میتونیم به توسعه سلامت در ایران برسیم. من در نهایت میخوام خلاصه کنم که برای اینکه یک سیستم پایدار و در حال توسعه داشته باشیم، ما باید زیربناهامون رو توسعه بدیم. ما باید سیستم‌های بهداشتی و بیمه‌ای خودمون رو یگانه سازی بکنیم. ما باید در مورد پرداخت‌ها یک ریفورم داشته باشیم و ما باید گروه‌ها و سازمان‌ها NGO، دولتی، غیر دولتی و سرمایه گذاران بخش بهداشت و درمان رو در تصمیم گیریامون به حساب بیاریم و درگیرشون بکنیم تا نتیجه نهایی درست پیش بیاد. مایلم صحبت‌های خودم رو با یادی از جاویدنام آیدار رستمی به پایان برسونم. جاویدان باد ایران، سرفراز و آباد. ضمن سپاس از شما دکتر میرسعیدی عزیز، امیدواریم که در روزی در تهران یک کنفرانس بزرگ بگذاریم و این موضوع مهم مدیریت سلامت که انجمن رازی خوشبختانه یک برنامه کامل تهیه کرده، اینو در مرحله اجراییش با همدیگه کمک بکنیم مردم شریف ایران را بتونیم به یک استانداردی برسونیم که وقتی بیمار میشن یا بدونن به کجا مراجعه بکنن و یا اگر امکانش هست از این بیماری ها در خیلی از جاها پیشگیری بشه.